مضامین هایی که مربوط به بخش طبابت بود بیشتر دوست داشتم و علاقمند به موضوع بودم که آنها را مطالعه نموده تا از طریق همو خادم مردم شوم به خاطر خدمت به مقدسات اسلامی یا به مردم رنگی خود شوم که امروز الحمدلله از طریق دیگه آمدیم. وقتی که سال 1394 به سنگر رفتیم به خاطر بی‌عدالتی ها و فساد گسترده اشغال وطن، همینا باعث شد که ما به سنگر بریم و امارت اسلامی افغانستان بپیوندیم. وقتی که ما در سنگر بودیم هدف مشخص بود و مبارزه ما به خاطر بی‌عدالتی ها، به خاطر آزادی کشور و مبارزه تنگ با تنگ، دوش داشتیم و حال مبارزه ما بر علیه ناعدالتی ها، تعصبات، رشوت و غیره